سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و هر جا که هستین سلامت باشین. من اومدم با آموزش یه پترن خیلی خوشگل که با قلاب بافته میشه و شما میتونید برای انواع و اقسام مدل های لباس و شال و کلاه و کیف از این پترن استفاده کنید. حالا برای بافتش یک مقداری تعدادی زنجیره میزنیم و بعد میایم توی خونه چهارمی، 1 2 3 4 تو خونه چهارمی یه پایه بلند میبافیم و خونه بعدی رو هم یه پایه بلند میبافیم. دوباره خونه بعدی یه پایه بلند میبافیم و همینجوری تا انتهای رج پایه بلند میبافیم. خب دوستان ببینید من تا انتهای رج پایه بلندش رو بافتم و حالا برای شروع رج بعد یه دونه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم و نگاه کنین این خونه ها رو ببینین اینجا، اینا تو این خونه ها، دوباره این خونه، این خونه، این خونه، اینا رو به صورت پای کوتاه برجسته از رو میگیرم میبافم. یعنی اینجوری ببینید الان ما یه زنجیره زدیم، قلابو میبریم و از این بر در میاریم و نخو میگیریم یه پای کوتاه میزنیم و دوباره ببینین از اینجا قلابو میبریم و از اینجا در میاریم و یه پایه کوتاه میبافیم و مجددا دوباره ببینین از اینجا میبریم و از این قسمت در میاریم یه پایه کوتاه برجسته از رو، یعنی پایه کوتاهی میزنیم که به صورت برجسته هستش، اونم برجسته از رو هستش به این شکل و تا انتهای رجو به همین صورت میبافیم. خب دوستای عزیز ببینید من تا انتهای رج بافتم و برای شروع رج جدید 3 تا زنجیره میزنیم و کارمون رو به این صورت برمیگردونیم و حالا نگاه کنید الان باید برجسته از زیر ببافیم، منتها با چه پایه‌ای؟ با پایه بلند. و این برجسته از زیرا رو نگاه کنید من از این پشت کار الان نشونتون میدم که ببینین که کجا رو باید بگیریم ببافیم. اینجا رو باید بگیریم و برجسته از زیر ببافیم، منتها با چه پایه‌ای؟ با پایه بلند و مجددا اینجا رو و این خونه رو به همین صورت تا انتهای رج که حالا الان من نشونتون میدم. این 3 تا زنجیره زدیم، نخو روی قلاب میندازیم و از اینجا قلاب میاریم، از این قسمت رد میکنیم، به این شکل میبریم زیر بافتمون و همون زیر نخ میگیریم و پای بلند رو به صورت برجسته از زیر میبافیمش. دوباره نخ روی قلاب میندازیم، ببینیم باز از اینجا قلاب رو میبریم و از این خونه در میاریم و همین پشت کارمون نخ میگیریم و این پایه رو به صورت پایه بلند، منتها به صورت چه پایه بلندی؟ برجسته از زیر میبافیمش. و به همین شکل دیگه تا انتهای رجو میبافیم. بله دوستان ببینید تا انتهای رجو من الان بافتم و برای شروع رج جدید مجددا یه دونه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم و وقتی کارم برگردونم دیگه حالا دوباره مثل اون رج 2 تا رج قبلی، یعنی یه پای کوتاه برجسته از رو از اینجا به اینجا میگیریم و میبافیم. ببینیم به این شکل نخ میگیریم و این پای کوتاه رو به صورت برجسته از رو میبافیم. و به همین صورت تا انتهای رج رو میبافیم و رج جدید دوباره 3 تا زنجیره میزنیم
و بعد برجسته از زیر با پایه بلند میبافیم. خب ببین دوستان، من تا انتهای رج رو بافتم و برای شروع رج جدیدم دوباره 3 تا زنجیره زدم و کارم رو برمیگردم و نخ روی قلاب میندازم و از این خونه میارم، از قلاب و از روی بافتم میبرم داخل خونه بغلی و این پای بلند و همون پشت کارم به صورت برجسته از زیر میگیرم و میبافمش و یه طرح قشنگی و این بافت به شما میده که شما خدمتتون عرض کردم برای انواع بافتا میتونی از این پترن استفاده کنی. حالا من یه چند رج میبافم بعد نشونتون میدم. دوستای عزیزم، یه چند رج از این طرح رو بافتم، میخواستم که نشونتون بدم وقتی که شکل میگیره و امیدوارم که شما هم ببافین و برای انواع بافتاتون استفاده کنین و لذتشو ببرین. تا آموزش بعدی، خدا یار و نگهدارتون باشه.